آقای دکتر به سرعت مریض بعدی را فرا خواند. پیش از پرداختن به این مریض لازم دانستم در اینجا به نکته ظریفی اشاره نمایم. از خدا پنهان نیست، از شما چه پنهان، از همان وقتی که عملیات بهبود کامل بیمار اول به پایان رسید و من با چهره زیبای او مواجه شدم، به گونه عجیبی به او دل بستم. یعنی تقصیر خودم هم نبود، مقصر مثل همیشه این دل صاحب مرده‌ام بود که در تمام طول زندگی با او درگیر بوده و هستم. سالها پیش از این ماجرا در رابطه با ستیز همیشگی میان شعور انسانی خود و احساسات قلبیم در تصمیم گیری های مهم زندگی قطعی با گله‌ای از او نوشتم با این مضمون: ستیز. گفتم اسیر دستتم، گفتی ندای قلبتم. گفتم بکن قلبم ز جا، گفتی مشو از من جدا. گفتم نمانده آن شکیب، گفتی مشو با من غریب. گفتم ولی من خستم، گفتی که چشمم بستم. گفتم که چشمم باز کن، گفتی مرا آواز کن. گفتم کجا یابم صدا، گفتی به راه آشنا. گفتم سرابی بیش نیست، گفتی سراب از بحر چیست. گفتم گریز بی ستیز، گفتی ستیز بی گریز. گفتم کجا باید شوم، گفتی همانجا من روم. گفتم ولی تو عاشقی، گفتی تو آن را لایقی. گفتم که راهت پرخطر، گفتی ولی آن را ثمر. گفتم به کامت راه چیست، گفتی که آن خود زندگیست. بله، در این کارزار در اغلب تصمیم گیری ها این احساسات و ندای قلبم است که پیروز از میدان به در می آید. درست همانطور که اکثریت مردم کشورهای به اصطلاح جهان سوم و یا در حال رشد عمل می کنند، از روی احساسات. البته در مورد نحوه برخورد با آن خانم بیمار سابق توانستم جلوی دل خود قاطعانه ایستاده و از روی عقل و شعور انسانی خود اقدام کنم. یعنی اقدامی نکنم و در جای خود باقی بمانم، چون دلم لجوجانه از من طلب می کرد که بهانه‌ای چون رفتن به دستشویی مطب آقای دکتر را ترک نموده به دنبال آن خانم غمبادی سابق و پریروی حاضر بدوم و یا حداقل شماره تلفن او را از خانم منشی بگیرم تا برای آشنایی بیشتر قرار ملاقاتی مثلا در پارک ملت و یا کافی شاپ با او بگذارم. ولی من با تمام نیرو در مقابل این درخواست بیجای دلم مقاومت کردم و در جای خود باقی ماندم تا معالجه بیماران دیگر را با دستگاه جادویی آقای دکتر دنبال کنم. بله، بازگردیم به مریض بعدی. جای درنگ نبود. آقای دکتر مریض بعدی را فرا خواند. ظاهر بیمار نشان میداد که به مواد مخدر اعتیاد دارد. باز هم هیچ نگفتم و اعتراضی نکردم. آخر عهد کرده بودم. به خود دلداری میدادم که هر کس خود اختیار کار خود را دارد و به من ربطی ندارد که دخالت کنم. جاسم مفلوک در فاصله 5 دقیقه معتاد شد و درد بیمار مبتلا به مواد مخدر با موفقیت به او صادر گشت. جاسم حال و روز خوبی نداشت. اعتیاد بیماری خوبی نیست. یعنی راستش من که نمیدانم کدام بیماری خوب و کدام بد است. با التماس به من و آقای دکتر می نگریست. انگار کمک می خواست. سهمیه متادون آقای دکتر به پایان رسیده بود.
او برای جلوگیری از پس افتادن جاسم با قرص‌های رنگ و وارنگ دیگری که نمیدانم چه بودند، استامینافون یا مواد مخدر دیگری چون شیشه و پنیر، از او پذیرایی به عمل آورد. جاسم همچنان با صدای بد می‌خواند و هر از گاه دستانش خلاص می‌شدند نشسته می‌رقصید، گریه می‌کرد، می‌خندید، بشکن می‌زد. ولی انگار در صدای وحشتناکش تحولی ایجاد شده بود. پس از رفتن بیمار معتاد به مواد مخدر کمی ملایمتر می‌خواند، تو دماغی می‌خواند. حتما نتیجه اعتیادی بود که تازه گریبانش را گرفته بود. کاش که آواز دیگری می‌خواند. بد جوری به بابا کرم گیر داده بود. کم کم داشت حالم از این ترانه در واقع دلنشین به هم می‌خورد. بیمار بعدی الکلی بود. باز هم هیچ نگفتم. داشتم روانی می شدم. منگ بودم. دیگر برای جاسم قصه نمی خوردم. خودش هم کارش از این کارها گذشته بود. فکر می کنم آنقدر درگیر وضع خود بود که دیگر به آینده فکر نمی کرد. بیمار الکلی در عرض چند دقیقه از اعتیاد خود رهایی یافت و با تشکر فراوان صحنه نابودی جاسم را ترک گفت. بیچاره جاسم به کمک الکل طبی آقای دکتر که احتمالاً رقیق شده بود این درد را هم به خود گرفت. همراه با الکل طبی ماست و خیار هم که برایش سفارش داده بودند میخورد. حالا دیگر قرص ها را با الکل طبی بالا میانداخت. با صدای تو دماغی میخواند و همانطور نشسته میرقصید. سکسکه میکرد که از نشانه های مستیش بود و من در ناباوری مطلق سری از حسرت تکان میدادم که مستیم درد جاسم و دیگه دوا نمیکنه. غم با او زاده شده، اونو رها نمیکنه. یاد هایده بخیر. بیمار بعدی آقایی بود که پایش درد میکرد. پس از آن خانمی بود که گوشش درد میکرد. سپس جوانی که دندان درد داشت. پس از آن آقایی که به تنگی نفس دچار بود. جوانی که قوز داشت و با دردی شدید راه میرفت. زنی که ریش داشت. مردی که به باد فتق دچار بود. زنی که با درد شدید مفاصل دست به گریبان بود. مردی که به کمر درد بدی مبتلا بود. کسی که درگیر سردردهای موضعی بود. مردی که قوه جنسی خود را از دست داده بود. هر از گاه هم معتادی دیگر و عاقبت مردی که در شرایط بسیار بدی به سر می برد که احتمالاً ایدز داشت. مریض بود که پشت مریض وارد اتاق ما می شد. دیگر شمارش آنها از دستم به در رفته بود. تا آن زمان هرگز تصوری از این همه بیماری موجود در جهان نداشتم. نمیدانستم که در دنیا تا این میزان درد و مرض وجود دارد. به بیان دیگر من تا آن زمان در دنیای دیگر به سر می بردم. دنیایی که از وجود این همه بیماری بی اطلاع بود. دنیایی به اصطلاح سالم. بیماران در فاصله فقط چند دقیقه به کمک دستگاه جادویی آقای دکتر از درد و بیماری خود خلاص می شدند. این بلاهای زمینی یکی پس از دیگری به جاسم منتقل می گشتند. بیماران سابق اتاق را با تشکر از آقای دکتر که خستگی نمی شناخت و با مسئولیت کامل به وظیفه خود عمل می نمود ترک می کردند. جاسم در بدترین وضع ممکن به سر می برد. من هم مات بودم از این همه درد. چون سنگ در صندلی خود فرو رفته بودم و به جاسم و تنها به او فکر می کردم. بیعار شده بودم. دیگر فکر آن نبودم که چگونه می توان به این بخت برگشته کمک کرد. فقط می خواستم پایان داستان را ببینم. تنها آرزویم در زندگی در این خلاصه شده بود که این شکنجه های ضد انسانی هرچه زودتر به پایان برسند. جای شکرش باقی بود که آقای دکتر یک بیمار را جواب کرد. خانم منشی گفته بود خانم حامله است که مشکلی دارد. خواهش کرد که آقای دکتر هم به میان حرفش پریده بود. خانم مگر نگفته بودم که به مشکلات زنانگی فقط بعد از ظهر سه‌شنبه که رقیه اینجاست رسیدگی می کنم. ایشان را روانه کنید برود.
برای بعد از ظهر سه‌شنبه به او وقت بدهید. در حالی که بسیار خسته و بی‌حوصله می‌نمود رو به من کرده گفت: می‌بینید چه گرفتاری‌هایی با این جماعت داریم، اصلاً رعایت حال ما را نمی‌کند. در دل جوابش را این چنین دادم که خدا پدرت را بیامرزد آقای دکتر، جاسم همه بدبختی ها را می توانست تحمل کند جز حامله شدن و پذیرش مشکلات زنانگی را. خدا زن و بچه‌ات را برایت نگاه دارد. جاسم هم از این برخورد آقای دکتر خرسند به نظر می رسید، هرچند دیگر رمقی برای اظهار وجود کردن نداشت، ولی با لبخندی بیرنگ خوشحالی خود را به من نشان داد. چقدر این جوان محجوب و خوب است، خدا به او رحم کند. آخرین بیمار را هرگز در زندگی فراموش نخواهم کرد. منو